Hi guys, hope you're all doing great. امیدوارم که حالتون عالی باشه. من اومدم با درس 23 از کتاب Collocations in Use. امیدوارم که تا اینجای کتابو به خوبی قدم به قدم با ما پیش اومده باشین و الانم بریم سراغ درس 23 که یکی از درس‌های مورد علاقه خودم هست که یک سری عبارت‌های خیلی عالی و توپی رو در مورد فیلم و کتاب میگه. خب اگر که دوست دارین این درس رو خوب و بهتر یاد بگیرین، عبارت‌ها بیشتر به ذهنتون بشینه، حتما یک قلم همراه خودتون داشته باشین، یک دفتر همراه خودتون داشته باشین که تموم این کالوکیشن ها رو نه تنها که توی کتابی که حالا دارین یا پی دی افی که دارید حالا علامت میزنید یا آندرلاین میکنید یا هایلایت میکنید، حتما اونها رو بنویسید که نوشتن و با صدای بلند تکرار کردن خیلی تاثیر بهتری روی به حافظه سپردن اون عبارت داره. خب بریم با هم دیگه پارت A رو شروع بکنیم که درباره فیلم ها و کتاب های چند تا عبارتی رو این قسمت آورده. خب پارت اول talking about. خب من تا جایی که ممکنه سفر رو از جلو میارم براتون که خوندم برای شما هایی که کتاب ندارین یا پی دی اف رو ندارید و با همین پیش میرید راحت تر باشه. خب بریم شروع بکنیم این پارت رو. talking about films and books یعنی صحبت کردن درباره فیلم ها و کتاب ها. talking about films and books. خب when a new book or film comes out, newspapers and websites like book likes and IMDb will review it. میگه وقتی که یک کتاب یا یک فیلمی comes out، شاید اینجوری معنی بشه کرد که بیرون میاد، ولی در واقع همون منتشر شدن رو معنی میده. خب comes out، پس وقتی یک کتابی یا یک فیلمی رو میخوایم بگیم که مثلا بیرون اومده، یک کتاب حالا یک نویسنده یک کتابی رو بیرون داده یا یک کارگردانی یک فیلمی رو اخیراً حالا بیرون داده باشه، میگیم comes out. Okay? When a new book or film comes out, newspapers and websites یعنی روزنامه ها و وبسایت ها مثل book likes and IMDb مثل book like و IMDb will review it یعنی این فیلم رو آنالیزش میکنن، یعنی در مورد صحبت میکنن، در مورد خوبی ها و بدی های فیلم میگن. خب نکات مثبت و منفی که فیلم داره رو بیان میکنن، پس will review it، ریویوش میکنن. خب یه بار دیگه جمله رو بخونیم. when a new book or film comes out, newspapers and websites like book likes and IMDb will review it. The people who review the book or film are called book reviewers or film critics and they write book or film reviews. خب میگه افرادی که the people who، دقت بکنید who اینجا به خاطر اینکه داریم در مورد انسان صحبت میکنیم آورده شده، وگرنه در مورد اشیا شما میتونید از that هم استفاده بکنید. The people who review the book or film، حالا یعنی اون اشخاصی که افرادی که ریویو میکنن بوک رو یا فیلم رو، یعنی آنالیز میکننش، یعنی در موردش صحبت میکنن و یک نظریاتی میدن، ریویو the book or film رو انجام میدن، are called book reviewers یعنی منتقدان اون کتاب نامیده میشن، یا حالا فیلم کریتیکس. اگه در مورد فیلم میخوایم بگیم میگیم حالا منتقدان فیلم رو میگیم فیلم کریتیکس. پس برای منتقدان کتاب فیلم ریویورز و برای منتقدان فیلم کریتیکس رو استفاده میکنیم. And they write book reviews or film reviews و اونا اون آنالیزی رو که داشتن رو در مورد بوک و فیلم می نویسن. They write book reviews or film reviews. If they don't like a book or film, they give it a bad review. حالا میگه اگر if they don't like a book، اگر اونها دوست نداشته باشن یک کتابی رو یا یک فیلمی رو، if they don't like a book or if they don't like a film, they give it a bad review. اونا چی کار میکنن؟ انتقاد بد ازش میکنن. خب یک آنالیز بد ازش میکنن، یه آنالیز بد بهش میدن. Give it a bad review. Give it a bad review. پس اگر they don't like a film یا a book, they give it a bad review. They give it a bad review.
We can say that a novel or film is based on a true story. We can say میشه یعنی در مورد ناول یا فیلم اینو بگیم که is based on a true story. اگه دقت کرده باشین بعضی از فیلم ها یا کتاب ها اینجوریه که حالا در اولش یعنی ابتدای فیلم یا پایانش، پایان فیلم یا حالا ابتدای کتاب یا پایان کتاب نوشته میشه که بر اساس داستان واقعی و اینو به این صورت میگیم is based on a true story. We can say that a novel or film is based on a true story. لطفاً تکرار کنید. Based on a true story. For example, this book is based on a true story. Or that film was based on a true story. We say that a book or a film captures an atmosphere or that a book or film deals with a topic. ما میگیم که we say that a book captures an atmosphere حالا یا فیلم captures an atmosphere به این معنیه که یه فضایی رو به تصویر میکشه یک اتمسفری رو captures میکنه در واقع خب or that a book or film deals with a topic حالا در مورد بوک و فیلم اینو هم میتونیم بگیم که به یه موضوعی میپردازه اوکی with a topic پس به این صورت میگیم که پس اگه در مورد اتمسفیرش خواستیم بگیم میگیم اون بوکه یا فیلمه captures کرده اتمسفیر رو so captures an atmosphere و اگر خواستیم در مورد موضوعش بگیم میگیم اون بوک یا فیلم deals with a topic به اون موضوع پرداخته پس یه بار دیگه we say that a book or film captures an atmosphere or that a book or film deals with a topic. We talk about the opening or closing scenes of a film and the opening or closing chapters of a book. میگه ما حالا در مورد صحنه های مثلا ابتدایی و پایانی یک فیلم میتونیم بگیم اینجوری صحبت میکنیم در موردش. Opening scenes یعنی صحنه های اولیه فیلم، شروع فیلم. Opening or closing scenes. پس در مورد فیلم اگر خواستید بگید در مورد صحنه‌های ابتداییش یعنی اولیه فیلم شروع فیلم در موردش یه سری ویژگی ها رو بگین از عبارت opening scenes استفاده میکنید و اگر خواستین در مورد صحنه‌های پایانی بگیم closing scenes رو استفاده میکنیم. We talk about the opening or closing scenes of a film and the opening or closing chapters of a book. در مورد کتابم که در مورد opening chapters یا closing chaptersش صحبت میکنیم یعنی بخش‌های شروعش و بخش‌های پایانیش. Opening chapters or closing chapters of a book. حالا we talk about the beginning and end of a book or film, not the start and finish. میگه ما در مورد شروع و پایانه فیلمی میگیم beginning and end of a book, beginning and end of a film. از start و finish استفاده نکنید لطفاً. پس beginning و end of a book or film. If everything works out well for the central characters, we say that the book or film has a happy ending. اگه میگه همه چیز خوب پیش بره if everything اینم عبارت خوبیه if everything works out well for the central characters همونطور که از اسمش مشخصه central یعنی مرکز میگه برای شخصیت های و بازیگرای اصلی اگه خوب پیش بره we say that the book or film has a happy ending میگیم که این فیلم یا کتاب پایان خوشی داشته happy ending داشته. پس اگه برای central characters همه چی خوب پیش بره میگیم که we say that the book or film has a happy ending. خب you may recommend a book or a film that you enjoyed to a friend. یعنی شما ممکنه recommend بکنید پیشنهاد بکنید یک کتابی رو یا فیلمی رو که ازش لذت بردید حالا به یه دوستتون recommendش بکنید. So you may recommend a book or a film that you enjoyed to a friend. You may recommend a book or recommend a film that you enjoyed to a friend. If a lot of people have enjoyed it, اگه افراد زیادی حالا از اون لذت ببرن, if a lot of people have enjoyed it, it is highly recommended. highly recommended میشه. یعنی به شدت پیشنهاد میشه. highly recommended. به شدت پیشنهاد میشه.
خب این بود از پارت اول که یه عبارت‌های کلی رو در مورد فیلم و کتاب داشتیم. بریم پارت بعدی، just about films and acting. خب just about films and acting، در مورد فیلم ها و اجرا. I've never had any desire to go on the stage myself, but I love to produce a film. هیچ میل و رغبتی تا حالا نداشتم که اکتر بشم. منظور از این عبارت معنی تحت لفظیش رو نمیخوایم و معنی این کالوکیشن میشه become an actor، یعنی بازیگر شدن. میگه I've never had any desire to go on the stage myself، یعنی هیچ وقت خودم میل و رغبتی به این که بازیگر بشم نداشتم. But I'd love to produce a film، ولی دوست دارم که یه فیلمی تولید بکنم. I'd love to produce a film. پس I've never had any desire to go on the stage myself, but I'd love to produce a film. پس go on the stage رو اگر جای خوندین به معنی become an actor هست. I think historical drama به درامای تاریخی میگن. خب I think historical dramas work particularly یا particularly هم میتونید بگین. So particularly well on the big screen. Big screen یعنی سینما. The cinema, okay? The big screen, and I'd love to make a film about Vikings in Britain. میگه دوست دارم که I think فکر میکنم درام‌های تاریخی خوب دارن به صورت ویژه کار میکنن توی سینما on the big screen، در سینما، and I'd love to make a film about Vikings in Britain. و من دوست دارم که یه فیلمی رو بسازم درباره وایکینگ ها در بریتانیا. جنگجوهایی بودن وایکینگز ها در بریتانیا. There'd be plenty of opportunities to use special effects during battle scenes. There'd be plenty of opportunities. فرصت های زیادی هست برای استفاده از special effects. یعنی powerful visual effects often created using technology. یعنی با استفاده از تکنولوژی جلوه های ویژه قوی رو به وجود میارن. خب پس بهشون میگیم special effects، یعنی جلوه های ویژه که قوی کار شدن. There'd be plenty of opportunities to use special effects during battle، یعنی در طی صحنه‌های نبرد. During battle scenes. I'd want a male lead to be played by من میخوام the male lead که اون نقش اصلی مرد main male part میشه نقش اصلی مرد male lead to be played by Hugh Jackman، یعنی به وسیله هیو جکمن بازی بشه. To be played by Hugh Jackman while Jennifer Lawrence، در حالی که جنیفر لارنس هم میتونه نقش اصلی زن رو داشته باشه. یعنی به بازیگراش هم توی این فیلمه فکر کرده که کیا باشن. Liam Neeson could play the role of a Viking warrior and I'd like Judi Dench to take on a cameo role. خب میگه که لیام نیسن میتونه play the role of a Viking warrior، میتونه بازی کنه play the role of نقش جنگجوی وایکینگ رو and I'd like Judi Dench و از جودی دنچ هم میخوام که to take on a cameo role. cameo role به معنی بازیگر افتخاری. cameo role small but special part، یعنی یه قسمت کوچیکی از فیلم ولی قسمت اصلی فیلم رو بازی میکنه. small but special part. پس cameo role یعنی در واقع نقش افتخاری، بازیگر افتخاریه. پس یه بار دیگه I'd like Judi Dench to take on a cameo role. I'm sure that as always، مطمئنم که مثل همیشه she should give an excellent performance. مطمئنم که مثل همیشه عالی نقش آفرینی میکنه. To give an excellent performance. performance به معنی اجرا، نقش آفرینی کردن. She would give an excellent performance. My dream is to make a film that would be nominated for an Oscar. یعنی توی رویاهای من اینجوریه که my dream is، آرزوی من اینه که فیلمی رو بسازم. My dream is to make a film that would be nominated for an Oscar، یعنی نامزد اسکار بشه. Nominated for an Oscar. Nominated for an Oscar. Would be nominated for an Oscar. So, my dream is to make a film that would be nominated for an Oscar. Of course,
I'd also like it to be an immediate box office hit. اینو هم میخواد که I'd also like میخوام که to be an immediate یعنی به سرعت box office hit بشه. یعنی توی گیشه موفق باشه. موفق شدن در گیشه یعنی فروش بالای بلیت و درآمد بالا داره و میگن immediate box office hit. پس فیلمی که توی گیشه موفق باشه توی فروشش میگن box office hit. Immediate box office hit. Playing to full houses worldwide. Playing to full houses یعنی اینکه توی همه سینماها، همه تئاترهای شهر پخش بشه. Nominated for an Oscar رو یه بار definitionش رو این بخونیم تو کپشن. Put on the official list of people in the film world who may receive a special prize. و box office hit هم به معنی extremely success with audiences. یعنی بی نهایت موفقه با حالا مخاطبانش. پس فیلمی که یعنی درآمد زیادی داشته باشه موفق باشه در گیشه رو میگن box office hit. خب playing to full houses worldwide cinemas and theaters with no empty seats یعنی یه جوری بشه که توی سینماها و تئاتر جای برنشستن نباشه. Playing to full houses worldwide. این بود از این پارت. Other strong collocations are cast a film. Select the actors for a film. یک عبارت قوی که در این رابطه با فیلم استفاده میشه cast a film هست، یعنی همون select the actors for a film هست. پس وقتی cast a film میکنیم یعنی اکترها رو select میکنیم برای یه فیلمی. cast a film. cast a فیلم رو پس دیدین به معنی انتخاب فیلم نیست، انتخاب اکترهای فیلم هست. star این فیلم هم که به معنی main character هست، شخصیت اصلی استارهای اون فیلم، ستاره های اون فیلم. حالا shoot فیلم رو داریم، make فیلم رو داریم که جفتش به معنی فیلم برداری کردن و فیلم ساختنه. shoot a film, make a film. shoot a film, make a film. پس cast فیلم سلکت کردن اکترها، استار هم که بازیگرای اصلی main character و shoot فیلم و make a film هم که به معنی حالا فیلم برداری کردن هست. بریم پارت بعدی که just about books, audiobooks and e-books عبارت هایی رو داریم. Just about books, audiobooks and e-books. Be engrossed یا absorbed in a book. دقت بکنید. Be engrossed or be absorbed in a book. این به چه معنی؟ این یعنی که غرق در یک کتابی بشید. یعنی انقدر جذب بشین که اصلا دیگه حواستون به اطرافتون دیگه نیست. مثلا کالیا was so engrossed یا was so absorbed in her book that she didn't hear me. انقدر کلادیا جذب کتاب شده بود، غرق در کتاب شده بود که اصلا صدای منو that she didn't hear me صدای منو نشنید. پس یه بار با engrossed بخونیم. Claudia was so engrossed in her book that she didn't hear me or Claudia was so absorbed in her book that she didn't hear me. خب پس be engrossed or absorbed in a book به معنی غرق در کتاب شدن. Be engrossed. همینجا یاد بگیرید این عبارت رو. تکرار کنید. Be engrossed. I was so engrossed in my book that I didn't hear anything. یعنی هیچی رو دیگه نمیشنیدم. خب عبارت بعد compulsive reading. Compulsive reading به معنی کتابی که خیلی مسحور کننده باشه. مثلا many people find articles about the private lives of film stars compulsive reading. یعنی so interesting you can't stop reading. یعنی اینقدر جالبه شما رو مسحور میکنه شما نمیتونید استاپ بکنید اون خوندن اون کتابو. You can stop reading. پس میگه many people یعنی افراد زیادی اینجوری مثلا در نظر میگیرن که خوندن مقاله هایی که در مورد زندگی شخصی بازیگران اصلی فیلم ها هست The Private Lives of Film Stars اونو compulsive reading به حساب میارن در نظر میگیرن. پس many people find articles about the private lives of film stars compulsive reading. bedtime reading چی هست؟ bedtime reading به معنی متنی که اون چیزی که میخونید حالا کتاب مجله هر چی که هست در موقع تایم خواب خونده میشه در تایمی که میخواین بخوابید. برای همین بهش میگن bedtime reading. I don't think a horror story makes good bedtime reading.
یعنی فکر نمی کنم داستانهای ترسناک حالا چیز خوبی برای به عنوان bedtime reading باشه، یعنی چیزی که شما بخواید وقت خواب بخونینش. خب پس I don't think a horror story makes good bedtime reading، یعنی bedtime reading که خوبی نیست چون حس ترس رو در شما به وجود میاره. پس makes good bedtime reading. I don't think a horror story makes good bedtime reading. حالا an easy read چی هست؟ easy read یه چیزی که از اسمش مشخصه، یعنی خوندنش راحته، ادبیات ساده ای داره. مثلا detective stories are good for train journeys as they're an easy read. detective stories یعنی داستان‌های کارگاهی are good for train journeys یعنی خوبن برای سفرهای قطاری as they're an easy read چون که اونا ادبیات ساده‌ای دارن. as they're an easy read چون اونا ادبیات ساده‌ای دارن. as they're an easy read. download an audiobook همون دانلود کردن کتابای صوتیه. download an audiobook و an ebook reader app یعنی اپلیکیشنی که کتابخوان باشه. ebook reader app. ebook یعنی electronic book دیگه، کتاب اپلیکیشنی که کتاب‌های الکترونیکی رو میخونه. ebook reader. You can look up the latest book releases and download an audiobook from the iTunes store. میگه شما میتونید کتاب‌های منتشر شده اخیر رو releases یعنی منتشر شده. You can look up شما میتونید پیدا بکنید بگردید دنبال کتاب‌های منتشر شده اخیر the latest book releases and download an audiobook و دانلود بکنید کتاب صوتی رو از فروشگاه iTunes from the iTunes store. I've just helped my mother download an ebook reader app on her tablet. من تازه این اخیراً به مامانم کمک کردم. I've just helped my mother دانلود بکنه یک اپلیکیشن کتابخون رو on her tablet در تبلتش. پس download an audiobook به معنی دانلود کردن کتاب صوتی. download an ebook reader app یعنی دانلود کردن یک اپلیکیشنی که کتاب بخونه، کتاب الکترونیکی electronic book بخونه. خب پس download an audiobook an ebook reader app. flick through a book یا skim through a book به معنی روزنامه وار خوندن چیزی. skim through a book همه دیگه میدونید اسکیم میکنیم. هر وقت ریدینگی رو ما سر کلاس درس میدیم میگیم لطفا اینو اسکیم بکنید و مین آیدیاشو پیدا بکنید. یعنی با اسکیم کردن شما یه ایده اصلی از متن به دست میارید. پس فلیک کردن هم همون معنی رو میده. flick through a book یا skim through a book جفتش هم به معنی همون روزنامه وار خوندنه. Mona flicked through the book without reading it in detail. Mona skimmed through the book without reading it in detail. یعنی مونا روزنامه وار کتاب رو خوند بدون اینکه بخواد جزئیاتش رو بخونه. بدون خوندن جزئیات. Without reading it in detail. Flicked through the book, skimmed through the book. خب این شد از این قسمت. Beautifully written کتابی که به زیبایی نوشته شده باشه. Beautifully written. The book is beautifully written. I highly recommend it. کتابش خیلی زیبا نوشته شده. The book is beautifully written. به شدت پیشنهاد میکنم. I highly recommend it. این highly recommend it هم خیلی کاربرد داره. Beautifully written یعنی به زیبایی نوشته شده. The book is beautifully written. I highly recommend it. خب این بود از این پارت. فقط یه مقدار این عبارت ها رو باید تکرار بیشتری داشته باشین تا در مواقعی که میخواین ازشون استفاده کنید سریعتر به ذهنتون بیاد. خب بریم پارت آخر که مثل همیشه پارت common mistakes هست، یعنی اشتباهات رایج. Critics review books and films, not criticize them. To criticize a book or film means to say negative things about it. میگه وقتی critics review books and films یعنی اون کسایی که منتقدان هستن ریویو میکنن بوک رو، کریتیک بهشون میگیم، criticize نمیکنن اون رو. To criticize a book یا فیلم معنیش اینه که نکته های منفی فیلم رو بگن. پس دقت بکنید critics کسایی که critics هستن، critics یعنی منتقدان، ریویو میکنن یعنی آنالیز میکنن، نکات منفی مثبت فیلم رو میگن، نکات خوب و بدش رو میگن و در واقع criticize اگر بخوام بکنن نکات منفی میشه. Remember that you watch television. شما تلویزیون رو واچ میکنید.
نه see. Okay? But you can see or watch a film. اما برای فیلم میتونید بگین see a film یا watch a film. برایش میتونید از جفت این فعل هم استفاده کنید. یا برای پروگرام هم همینطور. پس شما see یا watch میکنید یه فیلمی رو در پروگرام در تلویزیون. On television. We usually say see a film at the cinema. برای سینما هم see a film میکنیم. و watch استفاده نمیکنیم معمولا. خب این بود از نکته پایانی. حتما این رو تمرین کنید. این بود از نکته آخر این پارت. امیدوارم که از این درس هم لذت برده باشین. من که این درس رو به شدت دوست دارم. امیدوارم که شما هم نکاتش رو حتما یادداشت بکنید. از این کالوکیشن های خوب توی اسپیکینگتون استفاده بکنید و ازش حسابی لذت ببرید. مرسی که تا آخر این ویدیو همراه من بودید. ممنون میشم اگر عبارت ها رو دوست داشتید و از ویدیو رضایت داشتید لایک بکنید. ممنون که با این ویدیو همراه من بودید. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.